امروز میخوام یک مدل بلدرچین داخل فر بهتون آموزش بدم. خیلی ها بلدرچین استفاده نمیکنن به این خاطر که گوشت کمی داره یا اعتقاد دارن که بوی خاصی داره، اما اگه بلدرچین به روش درستی تهیه و پخته بشه بسیار خوشمزه و مقوی هستش. من میخوام از یک مرینیت خاص که بر پایه لبنیات هستش استفاده کنم. با من همراه باشید. در ابتدا پیازهای خلالی رو همراه با نمک و فلفل سیاه خوب باید ورز بدیم. این کار باعث میشه که آب پیاز یه مقداری ازش خارج بشه و این آب پیاز به ترد شدن گوشت بلدرچین کمک میکنه. خیلی هم نیاز نیست این کار رو انجام بدین، همین که یه مقداری پیازها نرم بشه برای ما کافی هستش. ببینید به این شکل، ببینید یه مقداری پیاز حالت نرم به خودش گرفته و عالیه. حالا میایم بهش آب قوره اضافه میکنیم. میتونید از آب لیمو ترش هم استفاده کنید، اما آب قوره ترکیب بسیار بهتری برای گوشت بلدرچین هست. میزان ترشیش کاملا دست خودتونه. خامه صبحانه بهش اضافه میشه. سس مایونز رو اضافه میکنیم. چربی سس مایونز و طعمی که داره گوشت بلدرچین رو بسیار جذاب و خوشمزه میکنه. کمی روغن زیتون و در آخر هم زعفران. مواد رو خوب با هم ترکیب میکنیم و بلدرچین ها بهش اضافه میشه. خب حالا بلدرچین ها بهش اضافه میشه و خوب بلدرچین ها رو توی این ترکیب زیر و رو میکنیم. حتی داخل شکم بلدرچین ها رو هم از این مواد پر کنید تا کاملا طعم و مزه رو به خودشون بگیرن. حتما روش رو سلفون بکشید و مدت 2 الی 3 ساعت در یخچال استراحت کنه. خب برای پخت یک ظرف پیرکس داریم. کفش رو حلقه های نازکی از پیاز چیدیم. بلدرچین هایی که مزه دار شده رو میذاریم روی پیازها و از مواد مرینیت هم اگر دوست داشتین میتونین کنارش بریزید، هیچ ایرادی نداره. میتونیم از همین پیازها هم کنار ظرف بذاریم. در پخت مزه بسیار عالی و خوبی خواهد داشت. خب در انتها هم کمی روغن زیتون رو روی بلدرچین ها میریزیم. کمی هم فلفل سیاه روش میپاشم و 30 دقیقه اول رو من میخوام روی ظرف رو فویل بکشم تا قشنگ بخار کنه و بلدرچین ها پخته بشه و 15 دقیقه آخر رو فویل رو برمیداریم. به این صورت. فر رو حتما از 1 رو به قبل گرم کنید و در دمای درستی بذارید. خب عزیزان 30 دقیقه گذشته و بلدرچین ها با فویل بسته داخل فر بودن. حالا بعد 30 دقیقه فویل رو میخوایم برداریم و از شرابه هایی که وجود داره روی بلدرچین ها بریزیم. این کار باعث میشه که سطح روی پوست بلدرچین ها کاملا چرب بشه و الان که دیگه میره داخل فر حسابی کاراملی و خوش رنگ بشه. به این صورت 10 دقیقه دیگه داخل فر میذاریم تا روش کاملا برشته و خوش رنگ بشه. خب بلدرچینمون کاملا پخته شده، دو طرفش رنگ گرفته و همراه با پیاز کاراملی، سس گوجه فرنگی و فلفل کبابی سروش میکنیم. از بافت گوشت بلدرچین که کاملا پخته و نرمه.